وشجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وصبغ للآكلين وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونها لكم فيها منافع كثيرة ولكم في إنا لله وإنا لله راجعون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. با کل مردم مسلمان انشالله که ساز هستین خوب هستین. خداوند هر کجایی باشین خوب باشین. اول خداوند با این خانواده با پدر و مادرشون با اهل عائلهشون صبر میخواهیم. همه کسا برادر از همتون اول خواهش میکنم که در حقشون دعا کنین خداوند آخرتشون آباد بگردونه که از یک عائله برادر عزیز پدر مادر و 4 فرزند دیگه‌اش از دنیا میگذشت. 5 فرزند داشت و 1 فرزند دیگه‌اش مثلا در خانه خالش بوده است. همون بگیم بوده در خانه خالش بوده است. همون شب برادر از این کار در دوشنبه در طرف پایان کاروان همین کارش دیگه همین شب گذشتهش دیگه برادر عزیز همین کمر کسی انگیش نگیم با تاجیکی کمر میگیم برادر عزیز هم کمر علاو میکنن کودکو گریپ گفته گرم شوه. کسی که در قشلاق باشه صندلی را میدونه همون مقصد در لگن میگیرن گفته صندلی که خونه گرم شوه گفته ای همون بوی همون گازی همون کمر بگیم هم پدر هم مادر و 4 فرزند دیگه از دنیا میگذره. همین روز خودی همین روز 28م همشه به خاک سپردن. شب 27م بگیم همین واقعه شد. سحر 28م همشه برده به خاک سپاریدن. اول از همتون خواهش میکنم که در حقشون دعا کنید خداوند باز هم میگم آخرتشون آباد بگردونه. بعد برادرای عزیز چی گفتنی اون هستم که بخشش زیاد عذر زیاد میخوام که مدت 1 ماه یا 3 ماه میشه یوتیوب دور هستیم. با چی خاطر دور هستیم؟ خیلی کارهای پرابلم های بگیم شخصی و دیگر کارا قطعی الکی نه دوباره به یوتیوب برمیگردیم. هر خدمتی که در تاجیکستان چی زبار باشد چی اگون رکلام باشد چی کاری که باشد برادرای عزیز هر خدمتی که در ما باشد این همینجا بر نمره میمونم. برادرای عزیز نمره اویا کس میمونم. کدام ده بلیط های تمالی در کار برادرای عزیز فرق نداره از تاجیکستان به روسیه میرن ای روسیه به تاجیکستان میرن ای روسیه به ازبکستان میرن قرقیزستان به اروپا به انگلیس به تمام دنیا میرن. نمی واتساپ میادم مراجعه کنید نمره روسیه و تا واتساپ مکار میکنن باشی خودی عین حال در وطن هستیم با هم خودی واتساپ مکار میکنن نمرم کار نمیکنه. میتونید در این واتساپ ما مراجعه کنید بلیط ای کجا به کجا کدام چیز بنویسین ان شاء الله نرخ دست خیلی حرکت میکنه که با شما بلیط رو الکترونیکی دسترس کنیم. الله از همتون راضی باشه و باز هم میگم در حق این خانواده دعا کنید خداوند آخرتشون آباد بگردونه. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.